کاری میهنی میسازیم که در آن قانونی برتر از خواسته مردم نیست، میهنی میسازیم که در آن چوبه دار نیست جز خاطره ای تلخ و فراموش شده. هیبت جبرسخال میدهد باز به سازندگی شهر حیام. میهنی میسازیم که در آن لغو شده حکم شوم اعدام. مماشات با رژیم آخوندی ممکن است خون بیشتری از پیکر مردم و مقاومت ما جاری کنند. ممکن است فهرست اعدام ها را طولانی تر کند. ممکن است زندان های خامنه ای را از دلاوران شورشگر پر و پرتر کند. اما غیر ممکن است خامنه ای را از سرنگونی نجات بدهد. و محال است این رژیم به بن‌بست رسیده را به تعادل پیشین برگرداند و آتش فشان قیام را خاموش کند. بدون شک این بزرگترین قتل عام زندانیان سیاسی بعد از جنگ جهانی دوم است که مسئولان آن مجازات ناشده باقی ماندند. هر یک از اون سربداران نمونه انسانهای فداکار، وارسته و محبوب در شهرهای خود بودند. هر یک به طور متوسط 5 تا 7 سال در زندانهای سیاسی خمینی زیر شکنجه های وحشتناک مقاومت کرده بودند. هر یک از اونها آرمانی رو پیش روی خودشون داشتند برای ساختن یک جامعه آزاد، برابر و پیشرفته و یک جامعه رها شده از جهل و ستم و اجبار و بی‌عدالتی. آخوندها چشمنداز پیروزی آلترناتیو و انقلاب دموکراتیک در ایران رو در برابر خودشون میبینن. از اون وحشت دارن و چنان که یک بار موسوی اردبیلی قاضی القضات خمینی در زمان مرگ خمینی صریحاً گفت، به خود میلرزند. بله، ما میگوییم باید که به خود بلرزید. پس راستی جرم این مقاومت چیست؟ آیا میدانید جرمش چیست؟ بزرگترین جرمش این است که حتی یک روز و حتی یک ساعت و حتی دقایقی رو در مبارزه برای سرنگونی این رژیم از دست نمی‌دهد. یک سره در پی سازمان دادن مقاومت و قیام است. مجاهدین با پرچمداری اسلام دموکراتیک، به خصوص در امر برابری زن و مرد، آنتیتز ارتجاع دینی شدند و رژیم حاکم رو از نظر ایدئولوژیک شکست دادند. رضا شاه به اجبار روسری رو از سر زنان میکشید و خمینی به اجبار روسری رو بر سر زنان میکرد. پس اصل موضوع اجبار و دیکتاتوری است که در اون انتخاب آزادانه جایی ندارد. ولی امروز در ایران یک انقلاب دموکراتیک جریان دارد. دختران شورشی از تهران تا زاهدان گفتند چه با حجاب چه بی حجاب پیش به سوی انقلاب. جنبش دادخواهی برای دادخواهی هر ایرانی مظلومیه که در این 44 سال شلاق ستم و غارت بر پیکرش فرود اومده. این خونخواهی و دادخواهی همه خونهای به ناحق ریخته است. همه دیدند این ادعاها که گویا زمانه انقلاب در ایران سپری شده یا نسل جوان به مبارزه پشت کرده اند و یا اینکه جنبش مقاومت پشتوانه اجتماعی نداره، همه اینها افسانه های باطل رژیم و محافل مماشاتگره. با اون هنگام که زنان و دختران دلیر این نیروی اصلی تغییر
در خط مقدم به پا خواستند آشکار شد که این شورش و این قیام بسیار گسترده و عمیق که به سرعت میتواند به سرنگونی محتوم دیکتاتوری دینی بیانجامد و یک ایران آزاد رو به ارمغان بیاورد. تنها اهرم و تکیهگاه رژیم ولایت‌فقیه سرکوبه، اما در سرکوب هم به بن‌بست رسیده. بعد از قیام و تکان عظیم دی ماه سال 96، در قیام آبان سال 98 دست کم 1500 جوان و نوجوان رو قتل عام کرد. اما این کشتار آتش قیام ها رو بالاتر برد و حقانیت راه حل انقلابی رو اثبات کرد. این سرنوشت است که بر در میکوبد، کدام را میخواهیم؟ بله بله، جواب انقلاب است، اما قیمت دارد. مقاومت ما تا به حال بالاترین قیمت را در تاریخ ایران در طولانی ترین زمان و بقرنج ترین شرایط پرداخته است. من به خوبی به یاد دارم که وقتی مقاومت ایران در 16 آبان در 52 روز قیام اعلام کرد که رژیم بیش از 30,000 نفر را دستگیر کرده، در خارج از ایران کسی اون رو باور نمی کرد و اون رو مبالغه می دونستند. اما 2 بعد رژیم خودش اعلام کرد که خامنه ای 100,000 زندانی رو به اصطلاح عفو کرده که 30,000 نفر از اونها مربوط به اختشاشات بودند که این نام مستعار قیامه برای رژیم ملاها، قیامی که در اون نیروی آگاه و شورشگر با صدای بلند گفت که دیکتاتوری در هر شکل اون رو نمیخواهد، نه شاه و نه شیخ. اکنون در ایران یکی از بزرگترین نبردها و آزمایش‌های زمان بین آزادی و دیکتاتوری مذهبی، بین دموکراسی و بنیادگرای دینی در جریان است. این نبرد با سرنوشت بشریت معاصر و صلح و امنیت جهانی پیوند خورده است. مادران و پدران و بازماندگان قتل عام شدگان هنوز به دنبال مزار فرزندانشان هستند، هنوز به آخرین لحظات زندگی فرزندانشون فکر میکنند، به آخرین وسایلی که از اونها باقی مانده، به ساعتهایی که هنگام قتل عام شدن شکسته شده و عقربه هایی که ساعت اعدام رو ثبت کرده. بله، آنها نمی بخشند و نه فراموش می کنند. من یک آرزو دارم، ایران بدون اعدام و شکست، کشوری که در اون جرثقال ها برای ساختن ایران آزاد و آبادی اون باشه، نه برای به دار آویختن انسانان، کشوری که در اون سنگسار و دست و پا بریدن به افسانه ها پیوسته باشه، محاکم شهر و دادگاه های ضربتی در اون جایی نداشته باشه و عشق و دوستی و بردباری جای بی‌اعتمادی و کینو انتقام رو گرفته باشه. من یک آرزو دارم، ایران آزاد و دموکراتیک، کشوری که در اون همه مردم از حق آزادی، حق زندگی و حق امنیت به طور مساوات برخوردار باشن، هر کس آزاد باشه تا عقاید و خواسته هاش رو بیان کنه، هر کس آزاد باشه که اعتراض کنه. هر کس آزاد باشه که پوشش و راه و رسم زندگیش رو خودش انتخاب کنه.
و زنان در همه امور از جمله رهبری جامعه از حقوق برابر با مردان برخوردار باشند. من یک آرزو دارم، ایران سرشار از بردباری و مسالمت و همچنین کشوری باشه که در اون انسان‌ها با عقاید و مذاهب گوناگون در کنار هم به طور برابر بتونن زندگی کنند. هیچ دینی ممنوع نباشه و هیچ دینی بر دین دیگر هیچ امتیازی نداشته باشه. تفتیش عقاید بر افتاده باشه و از صحنه جامعه ایران حذف بشه و کسی به خاطر باورها و افکارش تحت بیگرد و آزار قرار نگیره. من یک آرزو دارم، ایران صلح و دوستی، کشوری که جنگ و خونریزی و خشونت در اون به کلی رخت بربسته باشه، کشوری که به جای بنیادگرایی و تروریسم صلح و دوستی رو در منطقه و در همه جای دنیا اشاره بده، کشوری پایبند به همزیستی و حسن همجواری باشه. آری، من تردیدی ندارم که در مسیر تحقق این آرزو ما بر همه مشکلات فائق خواهیم شد. ما بنیادگرایی رو از صفحه تاریخمون برای همیشه پاک خواهیم کرد. هیچ چیز نمیتونه مانع طلوع آفتاب آزادی برای مردم ایران بشه و هیچ چیز نمیتونه مانع تحقق آزادی در ایران بشه. و در این لحظه من صدای ملت بزرگ ایران رو میشنوم که میگن ما پیروز میشویم، میهن ما آزاد میشود. میهنی میسازیم که در آن قانونی برتر از خواسته مردم نیست. رنگ ها آزادن متفاوت باشن، ساز را میگوییم به نواز از نوت ممنون شده، به قلم میگوییم هرچه خواهی از همه آبی ها، از دل آسی و شورشگر ما، با ترانه خانه همه یه هنجره ها را که بخوانند از او. چوبه دار نیست جز خاطره ای تلخ و فراموش شده، حیبت جبسفال میگهد باز به سازندگی شهر حیات، میهنی میسازی که در آن لغو شده حکم شون اعدام، میهنی میسازی همه در آن آزاد پیرو چه ممنوع است، تنها واژه ممنوع است، میهنی میسازی که در آن هیچ زنی در قفس تقدیری حلقه زنجیری نیست، از
مرد و زن یکسانند، همگی انسانند. مخمل نور برازنده ترین جامع برای ما هست، بهترین پوشش مردم آری جامعه دلخواه است. باغ باید همه اش پر باری، رود باید جاری، سفره ها خالی از احساس نداری. مشق هر روزه فرداها با خط درشت در همه کوچه و برزن این است، نه به شلاق و شکنجه، نه به جراحی گلخند و تبسم، نه به سرکوبی مردم، نه به ویرانگری هسته‌ای و بمب اتم. قلب این خاک فقط کانون انفجار شادی است، حق مفروض و مسلم تنها همه جا آزادی است. میهنی میسازی که در آن هر پایان نامه‌ی